سلام بچه‌ها، تو این پارت از آموزش بلندر من میخوام براتون اینو درست کنم. بریم سراغ مدل سازی. خب من نمپد 1 رو میزنم، وارد فرانت ویو میشم، شیفت A و از قسمت ایمیج یه دونه رفرنس باید وارد صحنه کنم. خب این رفرنس کمک خیلی خوبی میکنه که به مدل سازیمون خیلی سریعتر برسیم. من یه خورده نور اینو کم میکنم چون خیلی زیاده. از این قسمت رو میتونید نورش کم کنید. شیفت A رو میزنم، از قسمت مش یه دونه سیلندر میرم. کلا کارمون با سیلندره برای مدل سازی این، همون اکسترود کردن و بر طبق همین رفرنسی که وجود داره ما کارمون رو انجام میدیم. ادیت مود رو میزنم با زدن کلید تب و از این فیس اینجا اکسترود پایین رو انجام میدیم. ای اکسترود میارم پایین، اسکیل این از قسمت پایینش. برای قسمت بالاش هم فیس بالا رو من انتخاب میکنم، اکسترود. برای اینکه دقیق تر بشه اینو اکسترود کرد، شیفت رو میتونم نگه دارم که اینقدر سریع اکسترود اسکیل نشه. خب تا همینجا اوکی هست. من این رو فعلا هایت میکنم. از این قسمت دوباره وارد ادیت مود میشم. ببینید اینسرت فیسز رو من میزنم اینجا، اینو یه خورده به سمت داخل میکشم و دوباره باید این رو اکسترود کنم. یه خورده میارم پایین به این ترتیب. حالا میتونم از قسمت مادیفایرها بهش ساب دیویژن سرفیس بدم، یه 2 تا بهش بدیم کافی هستش. که خب اما برای مدل سازی قسمت بالا همونطور که میبینید توی این رفرنسی که من از قسمت بالای قوطی آوردم، ما میتونیم وارد تاپ ویو بشیم و از همین قسمت که تیر دیکرسر هم اینجا قرار دادم، شیفت A رو بزنم و یک سیلندر وارد کنم. خب ببینید اینجا گرده گرد نزدیک حالت بیزی بار هم داره. این خورده بزرگ میکنم. این رو باید از قسمت ادیت مود به بخش وایر فریم برم و این قسمت رو انتخاب کنم و بکشم که یه حالت بیزی شکل هم داشته باشه. برای بولیان کردن هم روی این و این سلکت میکنم و از قسمت بولیان دیفرنس رو انتخاب میکنم و همونطوری که میبینید بولیان دیفرنس هم به راحتی انجام شد. حالا میریم قسمت این طرفش. برای این طرف هم ما میتونیم دوباره یک سیلندر وارد کنیم و دقیقا همون کار رو انجام بدیم. این قسمت هم اگه غیر فعال کنم یه خورده بیارمش جلو، میتونه همون فرم رو به ما بده. این رو یه خورده کوچیک‌تر میکنم، میذارمش اینجا. دوباره یک سیلندر دیگه میارم برای این قسمت، بولیان کردن این قسمت. اینو انتخاب میکنم و بولیان دیفرنس رو انجام میدم. یه خوردم بهش یه انحنایی میدم و این رو هم به سمت پایین تر میبرم. خب من میتونم به این بیول هم اضافه کنم، یه خورده بهش ضخامت بدیم که کیفیت بهتری داشته باشه. خب میرسیم به متریال یا همون تکسچر قوطی. ببینید شما میتونید این تکسچر رو از تو گوگل دانلود کنید که دقیقا همین رو ما میندازیم روی قوطی یا بدنه آبجکت هم. قبل از اینکه متریال رو انجام بدیم باید این قسمت فلزی رو، یعنی اون جایی که قرار این ورقه تکسچر روش قرار بگیره رو باید جدا کنیم. پس من وارد ورانت ویو میشم و ادیت مود رو میزنم. از قسمت این فیس
من وارد وایر فریم میشم و از اینجا تا اینجا رو من انتخاب میکنم. وقتی همش انتخاب شد پی رو از روی کیبورد میزنم و سلکشن رو میزنم. حالا این قسمت کاملا از قسمت های بالا و پایین جدا شده. این رو هم میتونم نامش رو عوض کنم و به بادی تغییر بدم که با قسمت بالا قاطیش نکنم. خب روی بدن من کلیک میکنم و یه متریال جدید درست میکنم، وارد تب متریال ها میشم. همین تکسچر رو اینجا درگ میکنم و کالر رو به بیس کالر وصل میکنم. خب وارد من یو وی ادیتینگ میشم و از این قسمت متریال پریویو رو که بزنم که پریویوی به ما میده، اما خب تنظیم نیستش. پس من اینجا A رو میزنم و از این قسمت که وارد فرانت ویو میشم یو رو از روی کیبورد میزنم. اینجا ما باید آن رپش کنم. من سیلندر پروجکشن رو میزنم. این قسمت من A رو میزنم که همش انتخاب بشه، اسکیلش میکنم به سمت پایین تا جایی که مماست بشه با این تکسچرمون. بعد از این هم اسکیلش میکنم به این سمت و کلش رو برای من در بر بگیره. خب همونطور که میبینید این تکسچر کوکاکولا قشنگ روی قوطی افتاده. برای قسمت بالاش هم من میتونم اینجا روش دوباره نیو متریال رو بزنم و از این قسمت یا این قسمت این متالیکش رو تا آخر بکشم و این رو هم میرم پایین که رنگ خاکستری توسی بهش بده. از اینجا هم میتونم دقیقا همون کار رو انجام بدم و همون رو انتخاب کنم. برای این قسمتش هم میتونم دقیقا همون رو بزنم ولی رنگش رو تیره تر کنم یا روشن تر، فرقی نمیکنه. همین میتونم همینجوری روشن تر بمونه. خب من اینجا بهش یه نوری اضافه کردم، اما روی قوطی یه سری قطرات آب هستش، اونم میخوام براتون درستش کنم. برای این کار من وارد فرانت ویو میشم. فعلا نیازی نیست وارد رندر باشیم. من اینجا میتونم شیفت A رو بزنم و از قسمت این میشه دونه ایزو اسفیر وارد کنم. به سمت این برمیارم، یه خورده بزرگش میکنم، زوم میکنم. این رو باید به شکل یه قطره در بیاریم. وارد ادیت مود میشم، وارد وایر فریم میشم. بذارید من این رو انتخاب کنم و از این قسمت اینم فعال باشه. یه خورده این رو میکشم، جی رو میزنم و رو به سمت پایین میکشم. از بالا هم از قسمت بالا هم یه خورده اسکیلش میکنم و جی رو میکشم و دوباره اسکیلش میکنم. یه خورده بهش ساب دیویژن میدم و خیلی اسموشش میکنم. یه خورده البته میتونم این رو به سمت بالاتر بکشم و یه خورده اسکیلش کنم. این میشه یه قطره. حالا اما روی این بادی قرار بخواد بگیره، روی بدن من کلیک میکنم، از قسمت سیستم پارتیکل سیستم روی به اضافه که بزنم مثل دقیقاً ویدیو قبلی روی هیر که بزنم ادوانسد رو فعال میکنم. از قسمت رندر پث رو روی آبجکت قرار میدم و این اینسنت آبجکت رو روی همین قطره میذارم. میبینید میاد اینجا، اسکیلش میکنم. خب تعدادش هم خب خیلی زیاده، تو همین 20 تا فکر میکنم کافی باشه. از اینجا هم به 150 تا فعلا کاهشش میدم و از قسمت روتیشن هم این رو باید تنظیم کنم، فیدش رو به سمت پایین. خب فعلا من وارد رندر میشم. حالا باید به اینا باید متریال بدم. خب روی همین قطره من کلیک میکنم، روی نیو متریال میذارم، وارد تب شیدینگ میشم. این رو ما کامل حذف میکنم و شیفت ای رو من میزنم. اینجا من گلس رو سرچ میکنم و این رو به سرفیس وصل میکنم. اینجا اینو تقریبا تنظیم هست. این همون اون رفلکس قطره آب رو به ما میده. میتونم یه خورده رافنسش هم بیشتر کنم. خب این دقیقا میشه همونطور که میبینید قطرات آبی که روی قوطی قرار داده و خیلی راحت ما این رو درست کردم. میتونم این اچ هم بزنم، این رو از اینجا محو کنم. اگه از این ویدیو خوشتون اومد میتونید کانال من رو ساب کنید، آموزشی بیشتری گذاشتم. ویدیو رو واسم لایک کنید، تو بخش کامنت نظراتتون رو من میخونم و تا ویدیوهای دیگه میبینم.